سلام دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. این روزها که در فصل تابستون هوای گرمی رو تجربه میکنیم، معمولا شبها بوستانها و پارکهای مشهد که هر کدوم به نوبه خودش امکانات و زیبایی‌های خاص خودش رو داره، پذیرای افراد زیادیه که به این بوستانها میان و حال و هوای صمیمی رو ایجاد میکنن. من امشب به بوستان رود پارک اومدم تا در ویدیوی کوتاه حال و هوای شب‌های گرم تابستونی در این بوستان رو براتون به تصویر بکشم. در مورد رود پارک باید بگم که رود پارک فاز دوم پروژه عظیم 40 بازه که در امتداد 40 بازه از دانشجو تا سید رضی در بزرگراه امام علیه. اول بگم که اگر بوستان 40 بازه رو ندیدید، من ویدیویی از بوستان 40 بازه هم قبلا گرفتم و در کانال گذاشتم که لینکش رو میذارم. اگر دوست داشتید میتونید اونجا رو هم ببینید که زیبایی های خاص خودش رو داره. با توجه به اینکه میدان امام علی شاهراهیه و از هر مسیری خیلی راحت میشه بهش دسترسی داشت و از طرفی رود پارک با توجه به دریاچه زیبا و آبشار قشنگی که داره همیشه مورد استقبال خانواده و افرادیه که علاقه به تفریح و وقت گذرانی در بوستان ها دارن.
از اینکه همراه من بودید ازتون ممنونم. لطفاً نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد با لایک کردن از من حمایت کنید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.